به به همه چی هست. چه شود؟ سلام، مهدی شلایی ام. قرار تو این ویدیو یاد بگیریم که چجور روی گوشی اندرویدیمون کالی رو نصب کنیم بدون اینکه نیاز باشه این سیستم عامل اندرویدمون رو روت کنیم. ترفند کار همینه که نیازی به روت کردن سیستم عامل اندروید نباشه و کالی هم نصب کنیم. حالا اینکه کالی به چه دردی میخوره، کی ازش استفاده میکنه، دیگه بچهای امنیت کار میدونن. هر کسی توی دنیای امنیت هست و داره کار میکنه، کالی یکی از ابزارها و عصاهای دستشه. یعنی یه جورایی اصلا هر کی میخواد وارد امنیت بشه اسم کالی رو شنیده، حتی اونایی که وارد نشدن اسم کالی رو شنیدن، به خاطر کالی میخوان بیان امنیت کار کنن که آقا جان چیکار کنن؟ مثلا اسنیفینگ انجام بدن، پسورد کرک کنن، خدمتتون هست کنن وای فای هکینگ انجام بدن. حالا چی میشه که این ابزار رو اون افراد بتونن روی گوشی اندرویدیشون نصب کنن بدونی که روتش کنن گوشی رو؟ خب قرار اینو یاد بگیریم دیگه. نکته آموزشی ما همینه. اما قبل از اینکه شروع کنم ممنون میشم که با سابسکرایب کردن و شیر کردن و کامنت گذاشتن منو حمایت کنید. بریم ادامه داستان رو ببینیم. بریم سراغ نصب کالی روی اندرویدمون بدون اینکه گوشیمون رو روت کنیم. برای اینکه این کار رو انجام بدیم نیاز داریم به یه سری آدرس های سایت، یه سری دستورات که همه رو توی فایل ورد قرار دادم براتون. میذارم توی کانال تلگرامم، لینک کانال تلگرامم میذارم توی کپشن. از طریق کپشن میرید کانال تلگرام و اونجا دانلودش میکنید و تمام فرآیندی که الان آموزش میدم و اینجا نوشتم. چیکار کنیم؟ قدم اول باید ترماکس رو از گیت هاب دانلود کنیم و نصب کنیم. فقط کافیه به این آدرس مراجعه کنم و اون لینکی که هست رو برای دانلود کردن کلیک کنم تا دانلود انجام بشه. پس توی گوشیم به این آدرس مراجعه میکنم. من دسکتاپ گوشی رو یا صفحه گوشی رو شیر کردم. اینجا مرورگر رو، گوگل کروم رو روی گوشی خودم اجرا کردم و این سایت رو باز کردم. کافیه ترماکس اپ رو، همون اولی رو دانلودش کنم که من قبلا این رو دانلود کردم و توی پوشه دانلود من وجود داره. الان دانلود بزنم دوباره برام دانلود میکنه، پس میرم توی پوشه دانلودم و ازش استفاده میکنم. برای اینکه این کار انجام بدم میتونم حالا با گوشی کار کنم که سریعتر باشه. برمیگردم عقب، میرم توی قسمت کجاست، فایل هام، میرم توی قسمت دانلود ها و این فایل 29 مگی اولی رو اجرا میکنم و نصبش میکنم. میگه آقا جان شما برای سکیوریتیت اجازه نصب داده نشده، برو تو ستینگ اجازه نصبشو بده. میگم باشه. میرم توی ستینگم و اینجا گزینه یا نرم افزار مربوطه رو چیکار میکنم؟ از روی کروم میخواد نصب بشه؟ نه، توی کجایی؟ آره دیگه، از توی کروم میخواد نصب بشه، از توی مای فایل میخواد نصب بشه. میخوام اجازه این استالش رو میدم به همین سادگی، چون از هر جایی که شما داری اجرا میکنی و میخوای نصبش کنی باید به همون قسمت پرمیشن رو بدی که نصب انجام بشه. اگه از گوگل کروم دانلودش کرده بودم و داشت مستقیما از کروم نصب انجام میشد، باید کروم رو اینیبل میکردم که اینیبل بود. من توی مای فایلز بودم دیگه، مای فایل رو انتخاب کردم و نصب رو انجام دادم و الان میگم برنامه رو برام اجرا کن و الو رو هم میزنم و یک لینوکس جمع و جور به من داده که ازش استفاده کنم. پس این شد قدم اول. قدم دوم چیه؟ اینه که آپدیت کنیم این لینوکسی که بهمون داده شده رو توسط اپت آپدیت. خیلی راحت با کنترل اشتباه شد، با کنترل سی کنترل وی میتونم اینجا بفرستم، یعنی حتی لازم نیست تایپ کنم. پس آپدیت رو انجام میدم، منتظر میمونم تا فرآیند آپدیت انجام بشه. توی فرآیند آپدیت و آپگرید که دستورات اولیه ما هستن، هر جایی که ازم سوال پرسید، گفت ادامه کار رو میخوای انجام بدی یا نمیخوای انجام بدی، این پکیج رو میخوای نصب کنی، آپگرید کنی یا نمیخوای، وای میزنم و میگم میخوام انجام بشه. دستور بعدی ادامه کار میشه دستور دوم. آپدیت رو اجرا کردم، الان آپگرید میخوام انجام بدم. آپگرید رو میزنم و اینتر میکنم. نگاه کنید میگه میخوای ادامه بدی؟ میگم بله، چرا نمیخوام ادامه بدم. انجام میده یه سری بخش های کاری رو، میره جلو و همینجور جاهای مختلف از من سوال میپرسه. شما باید حواستون باشه که جواب بدید. بچه این دسکتاپ رو هم که دارید میبینید، اون چیزی که داره نشون میده صفحه نمایش گوشی هستش که شیر شده. روش انجام کارش هم که کار بسیار ساده و جالبی هم هست.
لینکشو میذارم این بالا، ببینید که چجوری میتونید خیلی راحت دسکتاپتون رو شیر کنید. برای گوشی های اندروید خیلی باحاله چون میتونید کار کنید باش. حالا آیفون فقط دسکتاپ شیر میشه، اینجا هر کاری انجام بدید اونجا هم نمایش داده میشه، چیز جالبیه. بعد یه نکته جالبی هم که داره، از دوربین میتونید استفاده کنید، خیلی راحت مثل وبکم براتون کار میکنه. اینم نکته جالبی است که میتونید ازش استفاده کنید. گفتم تا داره آپدیت میشه یکم اطلاعات بدیم. خب میگه آقا جان اینجا چیکار میخوای بکنی؟ من میگم هر چی تو بپرسی. صفحه‌ام خاموش شد، بیارمش. هر چی تو بپرسی جوابش یسه. هر چی بپرسی یسه. وای میزنم میرم جلو. هر چی پرسید یه وای بزن برو جلو. تمام بشه این مرحله ها، دوباره وای، دوباره وای، دوباره وای. من حتی نمیخونم هم دیگه. برو جلو. برو جلو و کار تمام بشه. این هم از آپگرید شدن. دوباره دستور آپدیت رو میزنم تا اگر چیزی باید نصب بشه مجدد کارش انجام بشه، که دارید میبینید 2-3 تا پکیج نصب شد. پس دستور سوم رو هم زدم. حالا میرم wget رو نصب میکنم. apt wget و عذر میخوام این استال رو اون ور دارم میزنم. خدایا من اینو آپدیتمو خراب کردم. این ور بعد بزنم. شد چی؟ شد apt. خیلی اوضاع خرابه، خیلی. خب اینور انقدر اینور کار نکردم تا صفحه‌ام خاموش شد. اینم استندبای شد، تایمشو بیشتر نکردم حداقل الان اذیت نشم. دوباره اینور میزنیم apt install و wget رو اینستال میکنم، میگم بله هرچی میخواد و بهش بده و نصب میشه. چرا wget رو نصب کردم؟ به خاطر اینکه قرار از wget استفاده کنم، مراجعه کنم به این آدرس سایت و نت هانتر رو نصب کنم. خب اینجا باید این دستور اجرا بشه. من دیگه طولانیه، برای اینکه دردسری نداشته باشم از کنترل C و کنترل V استفاده میکنم و اینتر رو میزنم تا نصب انجام بشه. این سایت HTTPS هم هست. منتها HTTPS اگه بذارید ممکنه به SSL تون گیر بده، بگه نمیتونم با SSL ارتباط بگیرم، بعد درگیر یه سری مسائل اضافه میشید. خب بدون HTTPS رو کار میکنیم راحت نصب انجام بشه. برای نصب بشه، یعنی اینجوری نیست که بگه حالا این HTTP داره استفاده میکنه پس امنیت ادامه کار منو میاره پایین. نه، فقط داره گرفتن فایل های مورد نیازش. دیگه HTTPS نبود، ارتباط HTTP بود. خب خدایا اینو بگیرم دستم بزنم که تاریک نشه تصویر، بسته نشه تصویر. خب ادامه داستان اینه که من باید پرمیشن ها رو تغییر بدم. با chmod این کار رو باید انجام بدم. پس این دستور رو هم کپی میکنم و میرم اینجا پیست میکنم و اینتر میکنم. بچه من تایپ نمیکنم دیگه الان، چون هم طولانی هم کپی پیست جواب میدین، گوشی هم تو دستم دیگه، کار سریعتر انجام بشه. ادامه کار اینستال میکنم نت هانتر رو و اینجا پیست میکنم تا اینستال من صورت بگیره. خب میگه چی؟ میگه که چی میخوای نصب بشه، ایمیجی که میخوای نصبش انجام بشه رو انتخاب کن. من میخوام نسخه فولش نصب بشه، پس 1 رو انتخاب میکنم و اینتر رو میزنم و میره برای نصب شدن. دیگه الان من باید منتظر بمونم تا نصبم تکمیل بشه. ممکنم زمان ببره، ممکنه که نه، یکم زمان میبره. یه استراحتی کنید، یه حالی به خودتون بدید، ما هم یه حالی به خودمون میدیم، برمیگردیم ادامه داستان. انتهای کار یه پیام میده، اون پیامی که داده شد من میام بهتون میگم که آقا جان این عینه که گفتم بزنید کجای داستانه. دوباره برمیگردم. پس کالی رو داریم نصب میکنیم. حالا ادامه داره داستان. میبینمتون دوباره. فعلا خب من برگشتم. یکم اذیتم کرد بچه‌ها. داستانم از این قراره که اینترنت اگه ضعیف باشه، که این لحظه‌ای که من داشتم کار میکردم واقعا اینترنت اذیتم کرد، اذیت میکنه، یه ارور میده که نمیتونم کانکت بشم به یه سایتی هست میخواد دانلود کنه، ارور رید میده. و اینکه سعی کنید فیلتر شکنتون خاموش باشه و اینترنت هم کیفیتش خوب باشه. در هر صورت چیزی در حدود 1.7 گیگ فایل باید دانلود کنه. کار که تمام شد اینجا به من پیام میده، میگه که آقا جان شما میخوای کار رو انجام بدی و پاک کنی اون فایل های دانلود شده رو. اگه یس بزنی وای بزنی که پاک میکنه، اگر نو بزنی نگهش میداره. من اینجا بود که گفتم
N رو میزنیم اینجا. ببینید دقیقا تو این قسمت هستم که میگم نگهش دار. چرا؟ چون بعداً فرض کن پاک کردی یه سری چیزها رو، مثلا نرم افزار رو، و بعد خواستی دوباره نصب کنی، لازم نباشه دوباره دانلود رو انجام بدی. نکته بعدی، اگر بهتون ارور داد توی این استپ، حالا من دوباره گوشی رو چیز کنم، اگر بهتون ارور داد بچه‌ها هیچ مشکلی نداره، دوباره این دستور رو اجرا کنید، دستور این اینستال رو، دوباره همون سه تا گزینه میاد که میخوای فول نصب کنی، میخوای مینیمال نصب کنی، یا میخوای نانو نصب کنی، که دوباره یک رو انتخاب میکنید و بعد ازت میپرسه، میگه اون فایل های ستاپ شده تا اون قسمتی که پیش رفته هست، میخوای اونها پاک بشه؟ بگو میخوام پاک بشه. یعنی هر چیزی که از ستاپ ناقص قبلی باقی مونده رو میگیم پاک کنه و دوباره ستاپ رو شروع کنه. در نهایت دانلود که تموم شد به اینجا میرسه و من میگم که نه، ای بابا باز من این کاری کردم، میگم که نه آقا من نمیخوام چیزی پاک کنم، همه چیز بمونه. و اینم کالی ما که قابل استفاده است و میتونیم ازش لذت ببریم برای کارمون. الان بچه‌ها این کالی که اینجا من دارم خیلی راحت میتونم ازش استفاده کنم تو محیط خط فرمان. یعنی من اینجا نوشتم، با انش نوشتم، با ان مپ گرفتن از مثلا سایت kafamuzsh.com پورتاشو میتونم ببینم که استفاده کنم، اگه بخوام میتونم این کار انجام بدم. یعنی بزنم NH، بعد وارد میشه، بعد میزنم nmap بگیر از سایت kafamuzsh.com و چک میکنه برای من و گزارش بهم خواهد داد که چه پورت هایی در واقع روی این سرور، روی این هاست برای من باز هستش که معمولا 80 و 443 و اینها رو باید به من نشون بده. در هر صورت بحث اینه که محیط خط فرمان نت هانتر خیلی راحت قابل استفاده است برای شما و میتونید ازش استفاده کنید. اما من کاری که میخوام انجام بدم اینه که نگاه کنید اینجا رو ببینید، این پورت ها، پورت 21، پورت 25 چقدر پورت بازه روش. خب نذارید هواش کنید. خدمتتون عرض کنم که آمار رو بهم میده دیگه. خلاصه من سعی میکنم آره بگم مخفیش کنم. خدمتتون عرض کنم که در هر صورت اگزیت میزنم خارج بشم از این قسمت. خدمتتون عرض کنم من که نمیخوام محیط خط فرمان کار کنم، میخوام محیط گرافیکی هم بیاد روی کار بشینه، یه حال دیگه ای از کار ببرم. پس باید دستور نت هانتر فاصله ککس و پسورد رو بنویسم، یه پسورد به محیط بدم تا بعدن ادامه کار رو با هم دیگه میریم جلو، میبینیم چی میشه. پس اینجا من می‌نویسم نت هانتر من داستانی شده برام اشتباها اینجا نوشتن ها. این ور کلیک میکنم می‌نویسم نت هانتر فاصله ککس و پسورد می‌نویسم و اینجا میگه پسورد رو تایپ کن. پسورد دلخواهم رو اینجا تایپ میکنم، یه بار دیگه وریفایش میکنم و اینجا داره میگه فقط حالت وی اونلی باشه. این در واقع برای این داره استفاده میشه که من بعدا نرم افزاری رو نصب میکنم، با این یوزر در واقع پسورد بهش کانکت میشم و میخوام از محیط استفاده کنم. اگر وی اونلی بزنم فقط مود وی اونلی میشه. میگم نه، میخوام دسترسی داشته باشم، ان رو انتخاب میکنم. این ان در واقع برای همین موضوع هستش. ان رو زدم و کار تموم شد. حالا من میخوام محیط گرافیکی رو کار کنم، یعنی اینجا میخوام بگم که برای دانلود، بیارم اینجا چون ممکنه تصویر خودم جلوی داستان باشه، برای دانلود محیط گرافیکی نت هانتر به آدرس زیر برید و نرم افزار رو دانلود و نصب کنید. وقتی دانلود کردم و نصب کردم اجراش میکنم. یه ابزار سرچ داره، تو ابزار سرچش نت هانتر ککس رو چیکار میکنم؟ سرچ میکنم. پس این آدرس رو من کپی میکنم و میام، اینم باز بذارمش همین سمت باشتش و میام ببین همچین سایتی برام باز میشه و میام توی گوشی و این سایت رو باز میکنم. خب طبعا من برای اینکه این کار رو انجام بدم خارج میشم از این محیط، توی محیط در واقع مرورگرم میرم و اینجا آدرس رو پیست میکنم و وارد میشم تا ککس رو دانلود کنم. ببینید اینجا رو به همین سادگی دارید میبینید. در واقع این یه حالت استوری هست که ابزارهای امنیتی و کلی تولز داخلش هست که میتونید ازشون استفاده کنید. پس من خیلی ساده کافیه اینکه این نرم افزار رو نصب کنم، دانلود رو میزنم و دانلود انیوی رو میزنم تا دانلود برای من انجام بشه و وقتی که کار انجام شد میتونم ازش استفاده کنم. برم تو قسمت دیتیل که
دانلود که انجام شد بتونم ازش استفاده کنم. دانلود تمام بشه اجراش میکنم و استور رو نصب میکنم. با پکیج اینستالر میگم که نصب انجام بشه، اینستال هم میزنم و نصب رو شروع میکنم. این هم میشه از نصب برنامه و اجرا کردنش. اینا ببندیم. 6 مگ بود، 7 مگ بود، همین حدودا بود حجمش. این بالا هستش دیگه 9 مگ، حدود 10 مگ بود. 6 مگ بود، 7 مگ بود، نه 9 مگ بود، 10 مگ بود. خودم کشتم. در هر صورت این 10 مگ رو، حدود 10 مگ رو نصب میکنیم و اجراش میکنیم. الو هم میدم نوتیفیکیشن رو که اینجا به من نشون بده. اینجا دکمه سرچ رو میزنم این پایین و اینجا دکمه گزینه نت هانتر ککس رو سرچ میکنم، این ابزار رو، و میگم که دانلودش انجام بشه. در حال دانلود دارید میبینید داره تکمیل میشه. دانلود که شد اجراش میکنم و حالا ادامه داستان رو بریم ببینیم چجور میشه. این استالش کنیم. میگه آقا جان میخوای این استالش کنی دسترسی رو بده. میرم توی قسمت ستینگ و دارم از کجا نصبش میکنم. دارم از مای فایل هم که دسترسی داره میاد توی، باید دسترسی داشته باشم دیگه، توی قسمت کجاست دانلودینگ هم گزینه‌هایی که اینجا هست من دسترسی‌های لازم رو دارم. توی کروم دسترسی رو دارم. خدمتتون عرض کنم که آها ایناش نت هانتر استور، از روی این دارم دانلودش میکنم، بعد اینجا اجازهشو بدم. خودم خفه کردم. این استال رو میزنم و میرم جلو. حواسم نبود که دارم از نت هانتر استور چیز میکنم. گفتم خب فایل دانلودش کردم، ولی خب چون از نت هانتر استور دانلودش کردم بعد بگم که من بهش اعتماد دارم و میخوام نصب صورت بگیره. حالا کاری که باید انجام بدم اینه که توی نرم افزار ترماکس برم سرویس VNC رو استارت کنم تا بتونم با استفاده از نت هانتر ککسی که الان دانلودش کردم و نصبش کردم بهش کانکت بشم و محیط گرافیکی رو با استفاده از VNC داشته باشم. پس کاری که میکنم اینه میرم توی نرم افزار ترماکس و این دستور رو تایپ میکنم. اینجا نوشتمش این پایین، ببینید اینجا رو نت هانتر فاصله ککس فاصله یک اند رو میذارم. نت، باز من شروع کردم این بر نوشتم. آره بله برنامه جالبی شد. نت هانتر فاصله ککس و یک اند رو هم میذارم. میره میگرده دنبال بحث VNC سرور و پیدا نمیکنه و خودش میره تو مود اینکه از ککس کلاینت استفاده کن برای اینکه استفاده کنی از این سرویس. پس من کارم انجام دادم. حالا چیکار میکنم؟ حالا میرم برنامه نت هانتر ککسی که اجرا کردم، دانلود کردم رو اجراش میکنم و اینجا هیچی رو لازم نیست تغییر بدید. فقط تو قسمت VNC پسورد همون پسوردی که سری قبل داده بودیم، دیدید دستور ککس رو دادیم و پسورد وارد کردیم، همون پسورد رو اینجا می نویسم. من از پسورد دیفالت مایکروسافتی استفاده کردم دیگه برای سریع‌تر بودن داستان و کانکت رو میزنم. ارتباط برقرار میشه و شما الان یه آدم خیلی خفنه، خیلی خطرناکید که با گوشیتون میتونید وای فای هکینگ انجام بدید و کارهای خیلی خفنی انجام بدید. اینم ابزار کار شما، لذتش رو ببرید. توی گوشیتون میتونید ازش استفاده کنید. این در واقع محیط کاری توی گوشی هستش که دارید میبینید. من موسو دارم تکون میدم و ازش استفاده میکنم. پس لذتش رو ببرید توی گوشی اندرویدتون. آره دیگه، برید کارهای خفن انجام بدید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و سابسکرایب کنید، شیر کنید لطفاً و خلاص اینکه حمایت کنید. ممنونم که هممون دارید. خدا نگهدار.